انسان همیشه با عشق و ایمان ره می سپارد در راه جانان. ای لطف بی کران در باور زمان، نامت پر از تپش در هر مکان، نور تو در دلم، عشق تو حاصلم، آینه ی رحمت مقابلم، نور تو در دل و جان. خیلی متشکر. اجازه بدید شروع. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام على سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفی محمد. و على آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین سیما بقیت الله فی الارضین. خداوند متعال را از اعماق دل سپاسگزارم که به ما فرصت داد، توفیق داد تا یک بار دیگر و یک سال دیگر در جوار بارگاه آسمانی حضرت ابوالحسن علی ابن موسی الرضا سلام الله علیه با شما مردم عزیز، جوانان عزیز، چه مردم عزیز مشهد و مجاوران، چه زائران محترم، برادران و خواهران دیدار کنیم و روز آغازین سال را متبرک شویم به نشستن در زیر سایه این حریم بزرگوار و مرقد مبارکی ایشان.
تبریک عرض می کنم عید نوروز را، حلول سال جدید را، و امیدوارم برای همه ملت ایران این سالی که وارد شدیم در آن سال شادی، گشایش، دلخوشی، نشاط و فعالیت و توفیق در راه کسب معارف حق و تقوای الهی بوده باشد. چند مطلب را در این دیدار با شما برادران و خواهران در میان می‌گذارم. مطلب اول نگاه کوتاهی است به آنچه که در سال گذشته بر ما و ملت ما و کشور ما و در رابطه با ما در جهان و در منطقه گذشت. علت این که به مسائل سال 90 و عمدتاً به موفقیت‌های ملت ایران در این سال می‌پردازم به خاطر رجزخوانی‌های دشمنان و بدخواهان ما در مقابل ملت عزیز ماست. سران استکبار، تکیه دهندگان بر مسندهای زر و زور و همچنین خرد ریزهای اینها در منطقه خود ما با همه توان مالیشون، توان تبلیغاتیشون، توان سیاسیشون سعی میکنن ملت ایران را مرعوب کنن، ملت ایران را مأیوس کنن. همه سعی اونها امروز متوجه به این است. هر کسی دنبال کرده باشد تبلیغات سیاسی بدخواهان ملت ایران را، این را در میابد که تلاش‌های عملی، تلاش‌های اقتصادی، تلاش‌های سیاسی، تهدیدهای امنیتی و نظامی همه برای این است که این موجود فعال، زنده، پرنشاط یعنی ملت ایران را که در وسط میدان با شجاعت تمام ایستاده است و در حال حرکت به جلو است، این موجود پرنشاط، پرهمت، توانا را از پیشروی باز بدارند، او را ناامید کنند، او را از حضور در این عرصه بترسانند. در حقیقت در مقابل شعار ما میتوانیم که امام بزرگوار این شعار را به ما تعلیم داد، انقلاب ما را جرأت داد که بگوییم میتوانیم. در مقابل این شعار میخواهند به ملت ایران بقبولانند که شما نمیتوانید. با همه توان دنبال این هستند که این هدف رو دنبال کنند. سال 90 اوج فعالیت‌های آنها بود و من می‌خواهم بر روی این نکته تکیه کنم که علی‌رغم آنها، به کوری چشم آنها، ملت ایران در سال 90 با حرکات خود، با پیشرفت خود، با تصمیم‌گیری‌های خود
به همه دنیا از جمله به دشمنان باز هم به طور مکرر فهماند که ما می توانیم. اگر بر روی نقاط مثبت و نقاط قوت تکیه می کنم، برای این است که ثابت شود که ملت ایران این توانایی ها را به کار برد و علی رغم میل بدخواهان که می خواستند ثابت کنند که نمیتواند، ثابت کرد که میتواند. از نقاط ضعف بی اطلاع نیستیم، نقاط ضعف هم داریم، اما نقاط قوت در جمع‌بندی نهایی بسیار بیشتر است از نقاط ضعف. سال 90 را سال جهاد اقتصادی اعلام کردیم، لذا من از مسائل اقتصادی آغاز می کنم. تحرک اقتصادی مسئولین کشور با همراهی مثال زدنی و تحسین برانگیز مردم در طول سال 90 قابل ذکر است. از جمله آنچه که می توان در این زمینه مطرح کرد همین مسئله هدفمندی یارانه هاست. همه کارشناسان اقتصادی، چه در دولت‌های قبلی چه در دولت کنونی، متفق القولند که هدفمندی یارانه ها برای کشور یک نیاز و یک ضرورت است. همه این رو اعتراف کرده اند، با وجود این که این معنا مورد اتفاق همه بوده است، این اقدام لازم بر زمین مانده بود به خاطر دشواری‌هایش، به خاطر پیچیدگی‌هایش. دولت و مجلس همت کردند در سال 90 در شرایط تحریم، در شرایطی که دشواری و پیچیدگی این کار بیشتر از همیشه است، اقدام کردند، مراحل مهمی رو از این کار پیش بردند. کار تمام نشده است، اما اونچه تا کنون اقدام کرده اند مسئولان کشور، چه در دولت چه در مجلس شورای اسلامی، و پشتیبانی ملت، همدلی و همراهی ملت اونها رو قرین موفقیت کرد، بسیار مهم و قابل توجه است. هدفهای عمده این قانون چند مطلب بسیار اساسی است که من اشاره می کنم. آهاد مردم عزیز ما یا شنیدند لکن باید تأمل کنند، تعمق کنند. این کار کار بزرگی است، کار مهمی است. یکی از هدفهای این قانون عبارت است از توزیع عادلانه یارانه هایی که نظام و دولت به مردم می‌دهد. من قبلا در یک صحبتی شرح دادم که یارانه ها به صورت نامتعادل و غیر عادلانه همیشه در بین قشرهای مختلف مردم تقسیم می‌شده است. طبیعت کار یارانه عمومی همینه. با هدفمندی یارانه ها در واقع
یک تعادلی، یک اجرای عدالتی در تقسیم و توزیع یارانه ها وجود پیدا کرده است و من خبرهای موثقی از سراسر کشور دارم که حاکی از آن است که این کار در بهبود زندگی طبقات ضعیف نقش مؤثر داشته است. این یکی از هدف هاست که مهمترین هدف و مقصد از این قانون هم همین است. یک هدف دیگر اصلاح ساختار تولید و اصلاح ساختار اقتصاد کشور است. چرخه تولید در کشور چرخه معیوبی بوده است. اون چرا که ما در مجموعه تولیدی کشور به دست می آوردیم با مصرف بیشتر، هزینه بیشتر به دست آورده و بازده کمتر بوده است. هدفمندی یارانه ها طبق تشخیص کارشناسان اقتصادی که همه بر آن اتفاق نظر دارند می تواند این را اصلاح کند. حالت پرمصرف و کمبازده را از تولید کشور بستاند و مصرف و بازده را در تولید متعادل کنه. یک هدف دیگر مدیریت مصرف حامل‌های انرژی است. ما در کشورمون چون یک کشور نفتخیز بودیم از اول عادت کردیم بنزین را، گاز را، گازوئیل را، نفت سفید را بدون ملاحظه مصرف کنیم. مصرف ما از مصرف بسیاری از کشورها، شاید به یک معنا از همه کشورها بیشتر و بی‌رویه‌تر بوده است. این هدفمندی یارانه ها کشور را به صرفه‌جویی در مصرف حامل های انرژی می کشانه. آمارهایی که منتشر شده است و آمارهای مورد قبول است به ما نشان می ده که تا همین امروز اگر قانون هدفمندی یارانه ها اجرا نمی شد مصرف بنزین در کشور تقریبا دو برابر مصرفی بود که امروز انجام می گیره. وقتی که بنزین رو تولید داخلی بنزین به قدر مصرف نیست ما مجبوریم چه کار کنیم؟ باید بنزین رو وارد کنیم. یعنی دست ملت ایران زیر کارد بدخواهان و دشمنان باشه. با این کار صرفه‌جویی شد. امروز مصرف بنزین در کشور تقریبا به قدر تولید داخلی است. احتیاج به واردات بنزین نداریم. این برای کشور یک امتیاز بزرگ است. این کار در سال 90 انجام شد. در همون وقتی که دشمنان ما را تحریم کردند برای اینکه ملت را به زانو در بیارن، جوانان ملت همت کردند با این کارها توانستند نقشه دشمن را، توطئه دشمن را خونسا کنند. یک عرصه مهم اقتصادی دیگر که در سال 90 با همت این ملت انجام گرفته است عرصه علم و فناوری است. علم و فناوری یکی از پایه‌های اقتدار اقتصادی یک ملت است.
با داشتن دانش پیشرفته، فناوری پیشرفته، یک ملت هم به ثروت میرسد، هم به استغنای سیاسی میرسد، هم آبرومند میشود، هم دستش قوی میشود. من به خاطر کلیدی بودن مسئله پیشرفت علم و فناوری نسبت به این مسئله حساسم. از راه‌های مختلف، کانال‌های مختلف، گزارش‌های متفاوتی رو تقریباً به طور مستمر دریافت می‌کنم و می‌توانم به شما قاطعانه عرض کنم سطح پیشرفت‌های کشور بسیار بیشتر از اون چیزی است که تا کنون به اطلاع مردم رسیده است. بر اساس گزارش مراکز علمی معتبر دنیا، اونها گزارش دادن، این گزارش مربوط به مراکز علمی خود ما نیست، اونها گزارش میدهند که سریعترین رشد علمی جهان امروز در ایران دارد انجام میگیرد. در سال 90 که تقریبا برابر بود با سال 2011 میلادی، گزارش مراکز علمی معتبر این است که در سال 2011 که 3 ماه پیش این سال تمام شد، ملت ایران نسبت به سال قبل یعنی سال 2010 میلادی رشد علمی و پیشرفت علمیش 20% افزایش داشته است. معنای اینها چیه؟ در شرایطی که دشمنان ملت ایران بر روی سقوط ملت ایران شرط بندی می کردن و می گفتن ما تحریم‌های فلج کننده رو برای ملت ایران در نظر گرفتیم، ملت ایران اینجوری عمل کرده است. گزارش میدن، این هم باز گزارش مراکز علمی معتبر دنیاست، که در منطقه ایران در رتبه اول سطح علمی و در کل جهان در رتبه 17. این گزارش کسانی است که اگر بتوانند گزارش خلاف علیه ما بدن امتناع نمی کنن. اینا اینجور اعتراف می کنن. ما در زیست فناوری پیشرفت کردیم، اینا مال سال 90. در نانو فناوری پیشرفت کردیم، در هوافضا پیشرفت کردیم که ماهواره نوید پرتاب شد، در صنعت هسته‌ای در سال 90 پیشرفت کردیم که غنی‌سازی 20% محصول سال 90 است. این غنی‌سازی 20% همون چیزیه که در سال 89 اصرار می‌کردند آمریکایی‌ها و دیگران که برای اینکه ما بتوانیم اورانیوم غنی شده 20% رو برای مرکز تهران، مرکز اتمی آزمایشگاهی تهران که مال رادیو داروهاست، بتوانیم اون رو راه بیاندازیم، چون تمام شده بود، سوخت 20%مون تمام شده بود، باید تهیه می‌کردیم. برای این کار شرط گذاشتن، گفتن باید اورانیومتون رو اونایی که تولید کردید بدید خارج. ما قبول نکردیم، آمریکایی‌ها
دولت برزیل و دولت ترکیه رو واسطه کردن که با ما صحبت کنن، میانه رو بگیرن، چیزی مورد توافق به وجود بیاد، ما قبول کردیم. یک امضایی کردن، آمدن مسئولین ترکیه و مسئولین برزیل در اینجا با رئیس جمهور ما نشستن، بحث کردن، صحبت کردن، یک نوشته ای رو امضا کردن. آمریکایی‌ها از ترکیه و برزیل درخواست کرده بودن که این کار رو بکنن، بعد که امضا شد آمریکایی‌ها زدن زیر قولشون. نمیخواستن این قرارداد امضا بشود، میخواستن امتیاز زیادی بگیرن، زورگویی کنن، باج بگیرن، دوستان خودشون رو هم شرمنده کردن، یعنی دولت برزیل و دولت ترکیه رو، به خاطر بدقولی که آمریکایی‌ها کردن اونا پیش ما شرمنده شدن. این 20% ماجراش اینه. این همه مشکلات، این همه مانع تراشی ها جوانان ما گفتن خودمون درست میکنیم. در سال 90 اورانیوم غنی شده 20% را برای مرکز تهران و سایت هسته‌ای تهران اینا تولید کردن و به دنیا اعلام کردن، دشمنان ما موندن متحیر. که میدانن مرکز هسته‌ای تهران مخصوص رادیو داروهاست، یعنی برای نیاز بیمارستان‌ها و آزمایشگاه‌های ما در سرتاسر کشور، هزاران بیمار به این رادیو داروها احتیاج دارن. در این حال نمیدادن، نمیفروختن، شرط میگذاشتن، باجگیری میکردن. جوانان ما خودشون اون رو تهیه کردن، کار پیچیده‌ای هم بود، سختی هم بود، اما از عهده بر آمدن و انواع و اقسام رادیو داروها الان در همین مرکز تهران با سوخت داخلی تولید می شود. این مال سال 90. در سال 90 تولید صفحه سوخت رو در کشور انجام دادن در همین صنعت هسته‌ای، که اگر اون رو هم من بخوام شرح بدم طولانی میشه. اجمالاً اون وقتی که صحبت تبادل اورانیوم تولید داخل بود، میگفتن اورانیوم 3.5% را بدید به روسیه، روسیه 20% کنه، او بده به فرانسه، فرانسه صفحه سوخت درست کنه بده به شما، یعنی هفت خان رستم. این صفحه سوخت رو دانشمندان ما، جوانان ما گفتن خودمون درست میکنیم، همت کردن، درست کردن، گزارش دادن، نشان دادن. این مال سال 90. افزایش 6 برابری داروهای نوترکیب، افزایش صادرات کالا و خدمات دانش بنیان، اینا همه مربوط به سال 90 است. اینا بخشی از دستاوردهای سال جهاد اقتصادی است. پیشرفت علمی است، پیشرفت فناوری است، نشان دهنده اقتدار علمی کشور است، اما دارای تأثیر مستقیم اقتصادی است برای کشور. جهاد اقتصادی یعنی این. من در پایان سال 90 در همین هفته گذشته بازدیدی داشتم از پژوهشگاه صنعت نفت. چیزهای انسان در اونجا مشاهده میکنه
که نظائر اون رو در بعضی از بازدیدهای دیگر در پژوهشگاه‌های گوناگون علمی کشور انسان می‌بینه، به این نتیجه می‌رسد که اینها استثنا نیست، قاعده است. این پدیده‌های مهم که یک روزی بود که ملت ما در خواب هم نمی‌دید این پیشرفت‌ها رو، اینها تحقق پیدا کرده است، به شکل قاعده در آمده. من چند تا از این خصوصیات و پدیده‌هایی رو که در اونجا مشاهده کردم اینا رو به شما عرض می‌کنم. در درجه اول روحیه و فکر جهادی حاکم بر مجموعه بود. این مجموعه دانشمندان با روحیه جهادی کار می‌کردن، مثل که دارن جهاد می‌کنن، مثل که تو جبهه جهاد فی سبیل الله هستند، با این روحیه کار می‌کردن. فرق می‌کند کسی برای پول، برای مقام، برای شهرت یا برای خود علم فقط کار بکند یا نه، به عنوان جهاد فی سبیل الله، تلاش در راه خدا، این روحیه حاکم بر این مجموعه و مجموعه‌های علمی ماست. خیلی ارزش دارد. خصوصیت دوم این بود که من دیدم این دانشمندان ما این تحریم‌هایی رو که بر ملت ما تحمیل کردند، این تحریم‌ها رو فرصت می‌دانند. چند نفر در خلال این بازدید مفصل و طولانی که داشتیم به من گفتن الحمدلله که ما رو تحریم کردن، ما به خودمون آمدیم، به خودمون پرداختیم، از درون جوشیدیم. این روحیه احساس فرصت بودن تحریم دشمنان، این خیلی با ارزشه. لذا ساخت داخلی رو جدی گرفتن، به جوانها میدان دادن، به ابتکارات و خلاقیتها میدان دادن و همینطور هی کار دارد پیش می رود، مثل چشمه جوشانی داره کار می جوشه. خصوصیت سومی که من در اینها دیدم اعتماد به نفس بالاست. بعضی از بخشهای صنعت نفت هست که صرفاً در انحصار 3-4 تا کشور در دنیاست، اجازه نمیدن کسی دیگری در حریم این کارها، این صنایع و فناوری‌ها وارد بشود. کشور ما هم در طول این سالهای طولانی همیشه از آنها خواسته، از آنها گرفته، به آنها پول پرداخته، کارهای پیچیده و مهم. من دیدم همت گماشتن، میگن ما میتوانیم، خودمون میکنیم، خودمون میسازیم. این اعتماد به نفس خیلی با ارزش است برای یک ملت، برای دانشمندان یک ملت، برای جوانان یک ملت. خصوصیت دیگر جوانگرایی است، کار دست جوان هاست، سررشته امور دست جوان هاست. جوان مرکز نوآوری است، مرکز خلاقیت و ابتکار است. خصوصیت دیگر ارتباط صنعت با دانشگاه است که این از آرزوهای دیرینه بنده است. همیشه سفارش می‌کردم مسئولان گوناگون بخش‌های مرتبط دولت‌های گذشته که سعی کنید بین صنعت و بین دانشگاه ارتباط برقرار کنید. خوشبختانه این ارتباط در اینجا دیدم برقرار شده است. این البته باید عمومیت پیدا کند. همه صنایع ما باید با دانشگاه ها مرتبط بشن، به دانشگاه ها متصل بشن. هم دانش ما رشد می کند، هم صنعت ما رشد می کند. این خصوصیات رو من در اینجا دیدم، اما اینها مخصوص این مرکز علمی و فناوری نفت نیست. اینو در بازدیدهای دیگه هم مشاهده کردیم. این نشان دهنده این است که در کشور قاعده بر این جاری است، حرکت چنین حرکتی است. این بخش اقتصادی در سال 90، سالی که از اول اون سال تا آخر عربده دشمنان و بدخواهان ملت ایران بلند بود، گاهی تهدید کردند،
گاهی فشار سیاسی آوردن، گاهی تحریم کردن. عوامل دولت آمریکا امروز در سراسر دنیا دارن تلاش میکنن برای اینکه بتوانن تحریم ها رو عملی کنن، به خیال اینکه به ملت ایران ضربه بزنن، بین ملت ایران و نظام اسلامی جدایی ایجاد کنن. در سال 90 دستاوردهای بزرگ دیگری هم بوده است، از جمله دیپلماسی فعال سال 90 در مسائل منطقه، اجلاس بیداری اسلامی، اجلاس فلسطین، اجلاس خلع سلاح، اجلاس جهان بدون تروریسم، اجلاس جوانان بیداری اسلامی. اینا فعالیت‌هایی بود که در تهران انجام گرفت، شد مرکز توجه دنیای اسلام که امروز بیدار شده است، نظام جمهوری اسلامی. در زمینه خدمات اقتصادی ده ها هزار خانه مسکن ساخته شد، در اختیار مردم قرار گرفت. این آمارها آمارهای بزرگی است، آمارهای مهمی است. مسکن روستایی ساخته شد، جاده ها ساخته شد، بزرگراه ها و آزادراه ها ساخته شد. اینها تلیعه دهه پیشرفت و عدالته. ما گفتیم این دهه دهه پیشرفت و عدالت خواهد بود، این تلیعه شه. ما 3 سال از این دهه رو گذروندیم، در مقابل با این دشمن، در مقابل با این بدخواهان عنود و خبیث، این ملت فعال و پرنشاط توانسته است این پیشرفت‌ها را به وجود بیاورد. یک قلم بزرگ از این حرکت‌های تحسین برانگیز ملت ایران در سال 90 همین انتخابات آخر سال بود، انتخابات 12 اسفند. البته همینجا بگم انتخابات هنوز تمام نشده است، مرحله دوم انتخابات هم بایستی انشاءالله همین شکوه و زیبایی رو مردم ما نشان بدن. این انتخابات خیلی اهمیت داشت. من به شما عرض کنم، قبلا هم گفتم، حدود 6 ماه اینها همه تلاش خودشون رو گذاشتن که مردم رو نسبت به انتخابات دلسرد کنن. گاهی گفتن انتخابات تقلب می شود، گاهی گفتن مردم اگر به انتخابات نیان دشمنی دشمن کم می شود. انواع و اقسام تبلیغات رو کردن برای جدا کردن مردم از مراکز رأی و صندوق های رأی. گاهی با ترور دانشمندان ما که در ظرف کمتر از 6 ماه 2 تا از دانشمندان ما 3 ترور را انجام دادن برای اینکه مردم رو بترسانن، برای اینکه مردم رو دلسرد و ناامید کنن. در یک چنین فضایی این انتخابات انجام گرفت. انتخابات در یک چنین فضایی با یک چنین مشارکتی، این مشارکت بالاتر از 64%، این خیلی رقم مهمی است. من به شما عرض بکنم از متوسط انتخابات های مجالس دنیا این رقم بالاتر است. در آمریکا متوسط رقم مشارکت در انتخابات کنگره آمریکا 35% است. در 10 سال گذشته مشارکت مردم آمریکا در انتخابات کنگرهشون و مجلس ملی و مجلس سناشون
به 40% نرسیده. و اینو مقایسه کنید با ملت ایران، این نشاط را، این حضور را، این اظهار وجود را، اهمیت مطلب معلوم می شود. اینها میخواستن، اینها میخواستن با این فشارها، با این جو روانی، با این تهدید، با این ترور، روز 12 اسفند را روز سرخوردگی ملت ایران و نظام جمهوری اسلامی قرار بدهند. به عکس خواسته آنها، به کوری چشم آنها شد روز سربلندی نظام اسلامی و ملت ایران. مثل یک رسانه صادق و پرقدرت عمل کرد. خبرهای ایران را تحریف می‌کنند. حوادث دروغین را از داخل ایران مخابره می‌کنند. خبرهای راست را مکتوم نگه می‌دارند. اما این انتخابات را نمی‌توانند انکار کنند. واقع شده است، جلو چشم همه است. این انتخابات به مثابه یک رسانه بزرگ و قدرتمند توانست ملت ایران رو و نظام اسلامی رو به دنیا نشان بده. خب این سال 90، این سال 90ی که اینقدر دشمنان سرمایه گذاری کردن تا در این سال 90 به ملت ایران و به نظام اسلامی ضربه وارد کنن، این بخشی از دستاوردهای سال 90ه. چرا این دشمنی ها رو میکنن؟ من این نکته رو عرض بکنم، بهانه دشمنی در اوقات مختلف متفاوته. از وقتی مسئله هسته‌ای مطرح شده است، بهانه دشمنی ها مسئله هسته‌ای است. البته میدانند، اعتراف هم میکنند که ایران دنبال سلاح هسته‌ای نیست. واقع قضیه هم همینه، ما به دلایل خودمون به هیچ وجه دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم، نه تولید کردیم و نه تولید خواهیم کرد، اینو میدانن. اما یک بهانه است، یک روز این بهانه است، یک روز حقوق بشر بهانه است، یک روز فلان مسئله داخلی بهانه است، اما همه اینا بهانه است. مسئله اصلی چیست؟ مسئله اصلی، مسئله حراست مقتدرانه نظام اسلامی از ثروت عظیم نفت و گاز در این کشوره. اینو من به شما عرض بکنم، مسئله اصلی اینه. امروز و فردا مثل دیروز اقتدار اقتصادی و سیاسی و به تبع آن اقتدار علمی و نظامی متوقف است به انرژی، به نفت. تا ده ها سال دیگر دنیا محتاج نفت و گازه. این یک مطلب مسلمه. استکبار و قدرت‌های استکباری می‌دانند که رگ حیاتشون به نفت و گاز وابسته است. اون روز که نتوانند این نفت ارزان رو به دست بیارند، اون روز که مجبور باشند برای تهیه نفت و گاز امتیاز بدن و از زورگویی دست بردارند، اون روز برای آنها مصیبت باره.
مسئله نفت و اهمیت اون برای استکبار جهانی، این از یک طرف. از طرف دیگر کشورهای غربی از لحاظ منابع نفتی دچار مشکل شده اند و روز به روز مشکل آنها بیشتر خواهد شد. کشورهای اروپایی و کشورهای غربی به طور کلی منابع نفتیشون بعضی 4 سال دیگه تمام خواهد شد، بعضی 6 سال دیگه تمام خواهد شد، بعضی 9 سال دیگه تمام خواهد شد. مجبورن از منابع غیر خودشون استفاده کنن. کشور آمریکا که امروز حدود 30 چند میلیارد بشکه نفت ذخیره دارد، طبق محاسباتی که کارشناسان کشورمون کردن که متکی به آمار خود آمریکایی هاست، نفتش تا سال 2021 یعنی تا 9 سال دیگه تمام خواهد شد. نفت دنیا که امروز بیش از 50%ش از خلیج فارس خارج می شود، اون روز متکی خواهد شد به 3 منبع عمده نفتی در منطقه ما و در خلیج فارس. یکی از اون 3 منبع البته ایرانی که من حالا عرض خواهم کرد. در بین همه کشورهای دنیا، این دیگه مربوط به خلیج فارس نیست، در بین همه کشورهای دنیا اون کشوری که موجودی نفت و گازش بر روی هم از همه بیشتر است، کشور جمهوری اسلامی ایرانه. بعضی از کشورها گازشون بیشتر از ماست، یعنی ما در منابع گاز کشور دوم در دنیا هستیم، اول روسیه است بعد ما. در منابع نفت ما کشور چهارم هستیم. 3 تا کشور قبل از ما منابع نفت دارند که بیشتر از ما هستند. لکن بر روی هم نفت و گاز رو بر روی هم که حساب میکنیم، جمهوری اسلامی کشور عزیز شما منابعش از همه کشورهای دنیا بر طبق اونچه که تا امروز اکتشاف شده است بیشتر است. این خیلی چیز جذابی است برای مصرف کنندگان نفت در دنیا. برای دستگاه‌های استکبار که رگ حیاتشون به حامل‌های انرژی به نفت و گاز وابسته است، خیلی جذابه یک کشوری با یک چنین ثروتی. اونا تا 4 سال دیگه، 10 سال دیگه، 15 سال دیگه نفتشون تمام می‌شود. جمهوری اسلامی بر طبق منابعی که تا امروز اکتشاف شده است تا 80 سال دیگه نفت و گاز دارد. خیلی جذابه کشوری در اوج قله دارایی نفت و گاز. خب قدرت‌های استکباری چی میخوان؟ میخوان این کشور در اختیار دولتی باشد، در اختیار نظامی باشد که مثل موم در دست آنها باشه، مثل بعضی از کشورهای منطقه. نفت دارن، زیادم دارن، اما مثل موم در دست آمریکایی ها. اینقدر تولید کنید چشم، اینقدر قیمت بذارید چشم، به اینجا بفروشید به اینجا نفروشید چشم. اگر در کشور ثروتمند ایران که قله ثروت نفت و گاز متعلق به اوست، نظامی بر سر کار باشد که
غیرتمندانه از این ثروت ملی حراست کند، اجازه چپاول ندهد، اجازه تطاول ندهد، تسلیم سیاست‌های دشمنان نباشد، خب با این نظام دشمنی خواهند کرد، دشمنی با ایران اسلامی به این خاطره. اونایی که خیال می‌کنند اگر ما در قضیه انرژی هسته‌ای عقب نشینی کردیم دشمنی آمریکا تمام میشه، غافلند، از این حقیقت غافلند. مشکل اونها مسئله هسته‌ای نیست. کشورهایی هستند که دارای سلاح هسته‌ای هستند، در منطقه ما هم هستند، اونا ککشون هم نمیگزه. مسئله سلاح هسته‌ای یا صنعت هسته‌ای نیست، مسئله حقوق بشر نیست، مسئله جمهوری اسلامی است که مثل شیر در مقابل اینها ایستاده است. اگر جمهوری اسلامی هم در مقابل اینها مثل بعضی از رژیم‌های منطقه حاضر بود به ملت خودش خیانت کنه، در مقابل اینها تسلیم بشه، با جمهوری اسلامی کاری نداشتن. مسئله اینها زیاده خواهی‌های استکباری است. این علت دشمنی با ملت ایرانه. البته آمریکایی‌ها اشتباه می‌کنن. اینی که فکر میکنن با ستیزگری، با دشمنی، با تهدید بتوانند جمهوری اسلامی رو به عقب نشینی وادار کنن یا بتوانند جمهوری اسلامی رو از میان بردارن، این یه خطای بزرگ و فاحشی است. چوب این خطا را میخورن. میتوانند با ملت ایران محترمانه رفتار کنن، میتوانند به حق خودشون قانع باشن، می توانند فاجعه ای رو که در انتظارشون هست ببینند و بشناسند. کشورهای غربی نمیگذارن مردمشون از فاجعه آینده نفت مطلع بشن، نمیخوان ملتاشون بفهمند که چه چیزی در انتظار اونهاست در قضیه نفت و حاملهای انرژی. اینه نمیخوان به ملتاشون بگن. اینا خیال میکنن با ستیزگری با ملت ایران میشود کار رو پیش برد. نمیتوانن. این رو هم من به شما عرض بکنم برادران، خواهران عزیز، ملت عزیز ایران، آمریکا با همه قدرت نمایی هاش، با همه هیاهوها و جنجال هاش، امروز در موضع ضعف و موضع متزلزلی است. من نمیخوام به خبرهای پشت پرده یا به چیزهای ظاهری تمسک بکنم. حساب من یک حساب دو تا چهارتاست. ببینید، رئیس جمهور کنونی آمریکا با شعار تغییر آمد سر کار. تغییر یعنی وضعیتی داریم که بسیار بد است، من میخواهم اون وضعیت را تغییر بدهم. با این شعار آمد تو میدان. مردم هم به خاطر شعار تغییر به او رأی دادن. خب اینی که شعار تغییر اینقدر در مردم اثر میگذارد، این نشان دهنده وضع بد فعلی است. یعنی وضعی که در هنگام نامزد ریاست جمهوری شدن این آقا بر آمریکا حاکم بوده است، به اعتراف مردم آمریکا وضع بدی بوده است که این قول داد تغییر پیدا بشه. پس بدی مسلم شد. ما نمیخوایم بگیم، خود مردم آمریکا اعتراف کردن که وضعشون بد است. خب حالا این آقا هم از سر کار تغییر ایجاد کرد، توانست تغییر بده، توانست اون وضع بد را عوض کند.
وضع اقتصادی امروز آمریکا یعنی 15,000 میلیارد دلار گرفتاری و بدهکاری از تولید ناخالص ملیشون، این بدهکاری ها یا بیشتر است یا برابر تولید ناخالص ملی است. این برای یک کشور بدبختی و گرفتاری است. اونم وضع سیاسیشون، از عراق مجبور شدن بدون دستاورد بیرون بیان، در افغانستان روز به روز وضعشون بدتر می شود، در پاکستان که یکی از کشورهای همراه با اونها بود روز به روز بدنامتر می شوند، در کشورهای اسلامی، در مصر، در شمال آفریقا، در تونس آمریکایی ها از اون هیمنه کاملا ساقط شدند. علاوه بر همه اینها جنبش تسخیر وال استریت در خود شهرهای آمریکا به راه افتاده است. این وضعیت وضعیت خوبی است؟ این حساب دو تا چهار تاست، این حساب پیچیده ای نیست. تغییر رو مردم آمریکا قبول کردن، یعنی وضعیت کنونی بد است. اون وضعیت بدم تا حالا تغییر پیدا نکرده است، پس وضعشون بده. آمریکا گرفتار است. ممکنه خطرهایی برای کشورهای دیگه ایجاد کنن، ممکنه دیوانگی کنن. البته من هم اینجا بگم ما سلاح اتمی نداریم، سلاح اتمی هم نخواهیم ساخت، اما در مقابل تهاجم دشمنان چه آمریکا و چه رژیم صهیونیستی برای دفاع از خودمان در همون سطحی که دشمن حمله کند به اونا حمله خواهیم کرد. توجه بفرمایید، قرآن کریم به ما نوید داده است: ولو قاتلکم الذین کفروا لولوا الادبار ثم لا یجدون ولیا ولا نصیرا سنت الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت الله تبدیلا. هیچ جا در قرآن نیامده است که اگر شما شروع به جنگ کردید، حمله کردید، حتما پیروز خواهید شد. ممکنه پیروز بشید، ممکنه شکست بخورید. همچنانی که در جنگ های صدر اسلام اونجایی که مسلمانان حمله کردند گاهی شکست خوردن، گاهی هم پیروز شدن. وعده ای نداد از خدا که اگر شما ابتدا به حمله کردید حتما پیروز خواهید شد، اما وعده داده است که اگر دشمن به شما ابتدا به حمله کرد اون دشمن قطعاً شکست خواهد خورد. قاتلكم الذين كفروا لولوا الادبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. نباید بگید این مخصوص صدر اسلام، نه،
سنت الله فی الذین خلو من قبل، این قانون الهی است. ولن تجد لسنت الله تبدیلا، ملت ایران عازم است، با نشاط است، در فکر تهاجم و تجاوز نیست، اما به هستی خود، به ثروت خود، به هویت خود، به اسلام خود، به جمهوری اسلامی خود با تمام وجود دلبسته و علاقمند است. شعار امسال رو قرار دادیم تولید ملی، دنبالش توضیح داده شده کار و سرمایه ایرانی، یعنی شما کالای داخلی رو وقتی مصرف میکنید به کارگر ایرانی دارید کمک میکنید، اشتغال ایجاد میکنید، به سرمایه ایرانی هم دارید کمک میکنید، رشد و نمو ایجاد میکنید. این فرهنگ غلطی است که متاسفانه بر بخشهای از ما حاکم است که مصنوعات خارجی را مصرف کنیم. این به ضرر دنیای ماست، به ضرر پیشرفت ماست، به ضرر آینده ماست. همه مسئولیت دارند، دولت هم مسئولیت دارد، باید از تولید ملی حمایت کند، تولید ملی را تقویت کند. خوشبختانه صندوق توسعه اقتصادی در سیاست ها تصویب شد، مجلس شورای اسلامی اون رو قانون کرد، امروز یک ذخیره با ارزشی است در اختیار مسئولان، می توانند این رو در اختیار تولید ملی بذارند. باید تسهیل کنند، مجلس هم باید همکاری کند، دولت هم بایستی همت کند، بتوانند رونق بدن به تولید ملی. مردم هم چون که دارای سرمایه است، چون که دارای قدرت کار است، بایستی همکاری کنند با ایجاد اتقان. محصول داخلی را باید مرغوب با کیفیت با دوام تولید کنیم تا اونجایی که بتوانیم قیمت تمام شده رو ارزان تمام کنیم. این همکاری همه رو میطلبه. بخش‌های گوناگون دولتی در این زمینه باید همکاری کنند، چه بخش‌های پولی و مالی، چه بخش‌های دیگر اقتصادی. مجلس هم باید همکاری کند، بتوانند این قضیه رو تحقق ببخشند در کشورمون. و عمده مردمند، شما باید کالای ایرانی بخواهید. این افتخار نیست، این تفاخر غلطی است که ما مارکهای خارجی رو در پوشاکمون، در وسایل منزلمون، در مبلمانمون، در امور روزمرهمون، در خوراکیهامون ترجیح بدیم به مارکهای داخلی، در حالی که تولید داخلی در بسیاری از موارد بسیار بهتر است. من شنیدم پوشاک داخلی رو که در بعضی از شهرستانها تولید میشه میبرن مارک خارجی میزنن برمیگردونن، همینجا اگر بفروشن ممکنه خریدار ایرانی رغبت نکنه، اما چون مارک فرانسوی داره خریدار ایرانی همون لباس رو، همون کت و شلوار رو، همون دوخت رو انتخاب میکنه. این غلطه. تولید داخلی مهمه. ببینید کارگر ایرانی چی تولید کرده است، سرمایه‌دار ایرانی چه سرمایه گذاری کرده است. عمده کار دست مردم در زمینه مصرف است که این بخشی از اصلاح الگوی مصرف که من 2 سال قبل اینجا عرض کردم به ملت ایران، و بخشی از جهاد اقتصادی است که سال گذشته عرض کردیم. تولید ملی مهمه، این رو باید هدف قرار بدن. من
یه توصیه هم در زمینه سیاسی بکنم. عزیزان من، برادران، خواهران، در سرتاسر کشور ما امروز احتیاج داریم به اتحاد و یک پارچگی. بهانه های اختلاف زیاده، گاهی سلیقه یک نفر، دو نفر با هم یکسان نیست در یک قضیه ای. نباید بهانه اختلاف بشود. گاهی یک گرایشی در کسی هست در دیگری نیست، نباید مایه اختلاف بشه. آرا، نظرات همه محترمن، اختلاف در درون، منازعه در درون موجب فشل می شود. ولا تنازعوا فتفشلوا و تذهب ریحکم. قرآن به ما تعلیم می دهد اگر منازعه کنیم، دست به یقه بشیم سر مسائل گوناگون، مسائل سیاسی، مسائل اقتصادی، مسائل شخصیتی، دشمن ما جری می شود. یه مقدار از جرأتی که پیدا کرد دشمن در سالهای گذشته به خاطر اختلافات بود. امیرالمؤمنین علیه السلام درس می دهد به ما، می فرماید لیس من طلب الحق فاخطأ کمن طلب الباطل فاصابه. دو جورن مخالفین، یه مخالفی است که دنبال حق است، او هم دنبال جمهوری اسلامی است، او هم دنبال انقلاب است، او هم دنبال دین و خداست، متراه رو اشتباه کرده. با این نباید دشمنی کرد. این فرق دارد با کسی که در جهت غیر نظام اسلامی با هدف معاندانه علیه نظام اسلامی حرکت می کند. دلها رو به هم نرم کنید، برخوردها رو نسبت به یکدیگر مهربانانه تر کنید. این وسایل رسانه های الکترونیکی و اینترنتی متاسفانه موجب شده است که افراد با بی‌محابا علیه یکدیگر حرف بزنن، بد بگن. باید این هم یه جوری تدبیر بشود از طرف مسئولین کشور. ولی عمده این است که خود ما مردم خودمون رو مقید کنیم به اخلاق اسلامی، خودمون رو مقید کنیم به قانون. حالا این حرف من بهانه ای نشود برای اینکه یه عده‌ای برن جوانهای انقلابی رو به عنوان جوانهای تند مورد ملامت و شماتت قرار بدن. نه، من همه جوانهای غیور کشور را، جوانهای مؤمن انقلابی کشور را فرزندان خودم میدونم و پشت سر اونها قرار میگیرم. حمایت میکنم من از جوانان انقلابی و مؤمن و غیور، منتها همه رو توصیه میکنم به اینکه در رفتار خود با اخلاق اسلامی رفتار کنند، قانون رو مراعات کنند. قانون رو همه باید مراعات کنند. انقلاب تجسمش در قانون جمهوری اسلامی است. مسئولان کشور هم همینجور، دولت، مجلس، هم دولت حریم مجلس رو حفظ کند، هم مجلس حریم دولت و رئیس جمهور را حفظ کند. با هم باشند، در کنار هم باشند. معناش این نیست که همه یه جور فکر کنند، معناش این است که اگر دو جور فکر میکنند دست به گریبان نشند. هر گونه مخالفت ما با یک دیگر، هر گونه دعوا و نزاع ما با یک دیگر دشمنان را امیدوار میکنه، خوشحال میکنه. امیدوارم سال 1391 که امروز شروع شد جز به سالهای پرنشاط و پرکار و همراه با موفقیت و خوشبختی برای ملت ایران باشد. پروردگارا به محمد آل محمد، جوانان عزیز ما، ملت عزیز ما را در صراط مستقیم ثابت قدم بدار. پروردگارا دشمنان این ملت را منکوب و مقهور بفرما. پروردگارا این ملت عزیز و مجاهد و مقاوم را به آرزوهای بزرگش برسان. قلب مقدس ولی عصر را از ما راضی و خوشنود کن.
ما را مشمول دعای اون بزرگوار قرار بده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با عشق و ایمان رحمی سپارد در راه جان.